در این قسمت ما می‌خوایم راجع به ساختار سلول‌های یوکاریوتی صحبت بکنیم و ببینیم اتم‌های درون سلولی اونها چی است و وظایف اونها رو با هم بررسی بکنیم. خاصتا در این قسمت ما می‌خوایم راجع به سلول‌های جانوری صحبت بکنیم. برای سلول‌های گیاهی در جلسات بعد به طور مفصل‌تر در بخش فیزیولوژی گیاهی صحبت خواهیم کرد. خب اگه با سلول‌های یوکاریوتی که در جانوران هست و به طور مثال به صورت بیضی به این شکل ترسیم بکنیم، بخش بیرونی سلول رو بخش اگزوپلاسمی میگیم و بخش درون سلولی اون رو بخش سیتوزولی نامگذاری می‌کنیم. خب اولین اتابک درون سلولی ما که خیلی مهم هست و جایگاه ژنوم رو داره هسته هستش. خب همونطور که میدونید هسته جایگاه ژنوم رو داره در سلول‌های یوکاریوتی که تفاوتش با سلول‌های پروکاریوتی در این بود که ژنوم در سلول‌های یوکاریوتی به صورت کروموزوم هست. همونطور که میدونید در سلول‌های یوکاریوتی به صورت ژنوم به صورت کروموزوم ساختارهای فشرده مانندی به صورت کروموزوم هست که در آقایون به صورت در آقایون و خانم‌ها یا در انسان‌ها 23 جفت کروموزوم هست که 22 جفت اونها به صورت اتوزوم هست و یک جفت اونها به صورت جنسی هست که کروموزوم‌های جنسی در آقایون به صورت XY هست و در خانم‌ها به صورت XX هست که به طور مفصل راجع به اونها صحبت خواهیم کرد. خب در هسته یک اتابکی هستش که اتابک درون هسته‌ای هست به اسم هسته که جایگاه آرنه‌های ریبوزومی هست که به طور مفصل به اونها هم میپردازیم که انواع آرنه‌ها رو صحبت میکنیم و بازگو میکنیم که آرنه‌ها از ترانسکریپشن دی ان ای ها به وجود میاد. آرنه ها فرقشون با دی ان ای اینه که آرنه ها تکرشتر و دی ان ای ها دورشتر. آرنه ها به صورت ریبونوکلئیک اسید هستند. در کربن شماره 3 شون OH هست ولی در دی ان ای اکسیژن اونها نیست و در کربن شماره 3 باعث شده که به اونها بگیم دئوکسی ریبونوکلئیک اسید که به طور مفصل راجع به اونها صحبت میکنیم. خب هسته خب همونطور که گفتید جایگاه کروموزوم ها هست که به صورت جفت در کنار هم هستن. 46 عددن که 23 جفت میشدن. خب این قشای هسته با یک منافذی به اسم پل پوشیده شده که باعث میشه که اسیدهای آمیل آنزیم‌ها و سایر موادی که برای تقسیم بندی سلول و مواد غذایی که سلول به اون احتیاج داره دی ان ای به اون احتیاج داره رو از طریق این منافذ از بین سیتوپلاسم و درون هسته جابجا میکنه و منتقل میشه. یکی دیگه از اتابک‌هایی که به قشای هسته چسبیده بخش ای آر هست یا شبکه آندوپلاسمی. شبکه آندوپلاسمی به شبکه ای آر یا شبکه آندوپلاسمی. شبکه آندوپلاسمی به دو بخش اس ای آر و آر ای آر تقسیم بندی شده، یا بخش صاف یا بخش زبر یا خشه. بخشی که خشن یا زبر هستش دارای ریبوزوم هایی هست که به صورت برجسته و نقطه روی اونها هست که این نقاط ریبوزوم هستش و پراکسیزوم. ولی اون بخشی که فاقد ریبوزوم یا پراکسیزوم هست بخش صاف است که بخش بدون اون پراکسیزوم و ریبوزوم اون رو به صورت SAER میشناسیم. در سلول های عصبی دستگاه AR رو یا شبکه آندوپلاسمی رو به عنوان اجسام نیسل میشناسند. خب یکی دیگه از اتابک‌های درون سلولی دستگاه گولژی هست. خب قبل از اینکه راجع به دستگاه گولژی بخوایم صحبت بکنیم، راجع به بیماری معروفی که برای این لایه‌ای که به لایه بین دستگاه ای آر یا دستگاه آندوپلاسمی و
هستش صحبت بکنیم. خب بین شبکه آندوپلاسمی یا ER و هسته، قشای هسته که به اون امتداد چسبیده، یک لامینایی هست، یک پروتئین ساختمانی هست به اسم لامینای A. گاهی وقتا این لامینای A به صورت غیر طبیعی در میاد که باعث تشکیل یک حبابی میشه که با تشکیل یک حبابی بین دستگاه ER و قشا باعث یک حباب بزرگ میشه و باعث بیماری به اسم HGPS میشه. این بیماری باعث پیری زودرس میشه و مرگ میشه و در همین سنین نوزادی باعث مرگ طرف میشه. حالا سایر بیماری‌های دیگه‌ای که در اندامک‌ها هست به طور تخصصی‌تر راجع به اونها می‌پردازیم. خب سومین اندامک در اون سلولی با دستگاه گولجی است. دستگاه گولجی تولید کننده وزیکل هست، وزیکل‌های ترشحی و قشایی. این وزیکل‌های ترشحی قشایی روی این کیسه ها قرار می‌گیرند. روی هر کدوم از این کیسه ها به اسم سیسترنا تشکیل میدن. هر کدوم از این کیسه ها رو ما سیسترنا میگیم. یه دونه پروتئین وجود داره که این وزیکل ها رو که به صورت قشایی و ترشحی بود، پروتئینی هست به اسم SNARE. پروتئین SNARE میاد به این وزیکل های ترشحی میچسبه به این وزیکل های ترشحی و باعث انتقال این وزیکل ها از یک کیسه سیسترنا به کیسه بعدی میشه و از کیسه بعدی به درون سیتوپلاسم میشه و در صورت نیاز به خارج از بخش گولجی میشه. خب بیماری هایی در این مورد هست که راجع به اونها هم صحبت میکنیم. خب یکی دیگه از اندامک های درون سلولی میتوکندری هستش. میتوکندری که منشأ باکتریایی داره، تنفس سلولی رو بر عهده داره که با زنجیره انتقال الکترون خودش که بین لایه‌های ماتریکس سلولی برقرار میکنه باعث تولید ATP مورد نیاز سلول میشه یا همون انرژی سلولی یا آدنوسین تریفسفات سلول که برای کارهای مورد نیاز سلولی چه برای پمپ ها چه برای قشاها نیاز هستش رو تامین میکنه که به طوری که گفته شده که 90% از انرژی مورد نیاز سلول رو از همین میتوکندری تامین میشه. خب اگه بخوایم شکل شباتیک میتوکندری رو بکشیم، دارای قشاهایی هست و ماتریکس سلولی هست. بین این وسط این ماتریکس سلولی رو میتوزول میگن، فضای بین ماتریکس سلولی رو میتوزول میگن و دارای دو تا قشا هست. به طور کلی میتوکندری یک قشای خارجی داره و یک قشای داخلی داره. قشای داخلی همون کریستا هستش که اینجا هستش که کریستا تولید کننده همون آدنوسین تریفسفات هستش که یا همون انرژی مورد نیاز سلولی هستش. خب درباره DNA میتوکندریایی یا mtDNA همونطور که میدونید تمام DNA درون هسته نیست، بلکه یه مقداری از DNA هم درون میتوکندری هست به اسم mtDNA یا همون میتوکندری DNA که حدود 16569 جفت باز اندازه اون هست. یک فرضیه وجود داره که میگه که میتوکندری در ابتدا یک باکتری بوده که با همزیستی با اون جایگاه خودش رو تثبیت کرده. از دلایل اون میتونیم به حلقوی بودن کروموزومی که بودن ژنومی که درون میتوکندری هست بگیم و مستقل بودن تکثیر اون از هسته هست و به طوری که به طور جداگونه تکثیر میشه و بدون اینکه نیازی به ژنوم درون هسته داشته باشه و اینکه تعداد ژن‌های کد کننده اون هم هستش.
به طور کلی ژنوم میتوکندری یا همون mtDNA شامل DNA هستش و یه مقدار خیلی کمی RNA هستش و یک پروتئینی به اسم پروتئین 13 که به طور مفصل راجع به اونها در جلسات بعدی نحوه تکثیر و اجزای تشکیل دهنده ژنوم میتوکندریایی صحبت می‌کنیم. همچنین این تعداد حلقه‌هایی که درون میتوکندری هست در جانوران مختلف فرق می‌کنه. بعضی‌هاشون 3-4 تا دارن، بعضی‌ها 2 تا، بعضی‌ها 1 دونه و بستگی به اون سلول‌های اون جانور مشخص هستش. یکی از بیماری‌هایی که برای mtDNA رخ میده، بیماری مختلفی رخ میده. نوروپاتی لبر هست، بینایی لبر هستش که در صورت جهش mtDNA رخ میده. از جمله بیماریایی که دیگه که شایع هست در صورت نقص یا جهش در mtDNA به انواع بیماریایی مثل پارکینسون، مثل اختلالات دو قطبی و سایر بیماری روانی اشاره شده و به طور کلی نقص در این ژنوم mtDNA باعث بیماری‌های روانی بیشماری میشه که امروزه به طور مفصل‌تر راجع به اونها پرداخته شده که به طور مفصل‌تری راجع به اونها میپردازیم که چه بیماری‌هایی رو ایجاد میکنه در صورت نقص این ژنوم. خب یکی دیگه از اندامک‌های درون سلولی که خیلی بچه ریبوزوم‌ها هست که به یه دونه لارج داره، یه دونه اسمال داره که بخش کوچیک‌ترش رو در بخش کوچیک و بزرگش رو بر اساس رسوبی که دارن به یک بزرگ و کوچیک تقسیم بندی کرده که در یوکاریوت‌ها به صورت 60S و 40S هست که در مجموع 80S هست و در پروکاریوت ها به صورت 50S و 30S هست که در باکتری ها نمونه اون رو داریم که به طور مفصل راجع به اون میپردازیم. به طور مثلا در گاهی وقتا ما آنتی بیوتیک مصرف می‌کنیم، بعضی از آنتی بیوتیک ها میرن روی این ریبوزوم سلول های پروکاریوت یا همون باکتری ها تاثیر میذارن و باعث میشن که اون باکتری دیگه تکثیر نکنه، چون ریبوزوم ها حاوی پروتئین هایی هستند که DNA رو میسازن که حاصل از ترجمه RNA و یا DNA بودن. خب که به اونها خواهیم پرداخت. یکی دیگر از اندامک‌های درون سلولی پراکسیزوم ها هستند که منشأشون دستگاه ER هستش که در اینجا صحبت کردیم راجع بهشون که دستگاه ER پراکسیزوم ها و ریبوزوم ها رو میسازه که پراکسیزوم ها 5 تا آنزیم رو میسازن که محل تولید آنزیم ها هستش که آنزیم های مورد نیاز سلولی هست که در صورت فقدان اونها بیماری های متعددی شکل بگیره که بیماری زلوگر یکی از بیماری های معروفی هستش که مفصل صحبت خواهیم کرد. یکی دیگه از اندامک‌های درون سلولی پس اینا شد پراکسیزوم. لیزوزوم ها هستن که لیزوزوم ها کار اصلیشون اینه که تولید آنزیم هست، آنزیم های مورد نیاز برای هیدرولاز و برای تجزیه پروتئین ها، قندها، لیپیدها و سایر و اسیدهای نوکلئیک هستش که در صورت فقدان اونها، فقدان هر یک کدوم از این آنزیم ها بیماری‌های متوجه ما میشن که در صورت نبود اینها خب پروتئین، قند یا لیپید یا اسید نوکلئیک تجزیه نمیشه. یکی از بیماری هایی که مرتبط هست با این بیماری ولمن هست که این بیماری ولمن برای نقص پروتئینی هستش که مربوط به پروتئین HLA-L هستش که در صورتی که لیزوزوم های ما اون آنزیم ها رو ترشح نکنن و نقص در اون ایجاد میشه به صورت کیسه‌های خیلی بزرگی در بیاد که باعث بیماری ولمن میشه که راجع به اون میپردازیم.
ما تا اینجا راجع به ساختار کلی سلول‌های یوکاریوتی و اندومک‌های درون‌سلولی صحبت داشتیم و خلاصه ای از عملکرد هر کدوم از اون اندومک‌ها و نقص درون‌ها و چه بیماری‌هایی متوجه ما میشن صحبت کردیم. در جلسه بعد راجع به سل ممبرین و دیگر قشای اندومک‌های درون‌سلولی به صورت تخصصی تری با هم صحبت می‌کنیم.